سلام، امروز میخوایم با هم دیگه فروشگاه اینترنتی سبد خرید رو با کمک تکنولوژی بلاک توی فلاتر با هم دیگه پیاده سازی کنیم. نمونه برنامهش این قسمت هست. یک لیستی از کالاها نمایش میشه با انتخاب گزینه اضافه کردن به سبد، عدد این بالا عوض میشه و بعد میتونیم با مراجعه به سبد کالاهایی که قبلا درج کردیم رو ببینیم، میتونیم حذفشون کنیم و یا با دکمه کلیر کل سبد رو خالی کنیم. این قسمت هم صفر میشه و بعد میتونیم مجدد به سبد خریدمون اضافه کنیم. کل این پروژه رو ما میخواییم با کمک بلاک داخل فلاتر پیاده سازی کنیم. خب در ابتدا بایستی بیایم و کتابخونه فلاتر بلاک رو توی پروژه مون ادش کنیم. اضافی رو همه رو پاک میکنیم. خب پروژه رو اجرا میکنیم تا خروجی پروژه جدیدمون رو داشته باشیم روی سیمولیتورمون. خب حالا تا موقعی پروژه اجرا میشه، ما اولین گامی که باید انجام بدیم اینه که بیایم و کلاس مربوط به پروداکت هامون یا کالاهامون رو بسازیم. یه فولدر ماژول میسازیم، یک فایل داخلش میسازیم تحت عنوان class.dart و اینجا ما میخواییم بیایم و کلاس پروداکتمون رو بسازیم. یه سایت خوب میخوام معرفی کنم که برای کد نویسی و ساختن کلاس ها خیلی کمکمون میکنه، سایتی appquicktype.io. تو این قسمت زبان دارت انتخاب میکنیم. اوکی، این قسمت اسم کلاسمون رو میدیم پروداکت و بعد فیلد ها، فیلد پراپرتی ها یا فیلد هایی که داخل کلاسمون لازم داریم. چیزی که ما این قسمت میخوایم آیدی، کد کالا یک، نام کالا تست، قیمت کالا رو میخواییم که میخواییم به صورت اعشاری باشه، درصد تخفیف کالا رو میخواییم که مطمئنم به صورت اعشاریه، توضیحات کالا رو میخواییم که به صورت تکست و عکس کالا رو میخواییم که این هم به صورت تکست. این ور کامل میاد کلاس رو برای ما میسازه. کپی پیست کافی که از این قسمت کپیش کنیم و داخل دارتمون پیستش کنیم. خیلی راحت برای ما کلاس رو میسازه، فرام جیسانش هم میذاره، تو جیسانش هم میذاره. مقادیر اگه چک کنیم دوتا رو دابل گرفته، استرینگ استرینگ و اینت، خیلی هم عالی و خوب. خب ما داخل کلاس خود مربوط به پروداکتمون میاییم و یک دستور یا یک متد استاتیک میسازیم. متدهای استاتیک متدهایی هستن که بدون اینکه شما مجبور باشید اینستنسی از کلاستون کرییت کنید اون متد فراخونی میشه، یعنی که بدون اینکه ما آبجکتی از پروداکت بسازیم میتونیم مستقیم این متد رو فراخونی کنیمش. لیستی از پروداکت ها رو برای ما برمیگردونه و این قسمت ما ریترن کنیم فیوچر. یک تأخیر 3 ثانیه‌ای به وجود میاریم خاطر که ما توی این مرحله وب سرویس نداریم که ازش استفاده کنیم، به خاطر همین میایم و با یه تأخیر 3 ثانیه‌ای خوندن از API رو شبیه سازی میکنیم. خب توی این قسمت باید بیایم یه سری کالای فیکسی رو اضافه کنیم. خب که به این شکل میایم و 8 تا کالا داخل این پروداکتمون اضافه میکنیم. خب ما کلاس پروداکتمون رو ساختیم، بیایم قسمت داخل مینمون قسمت اسکافولدمون رو میسازیم. اپ بار
این قسمت هم یه دونه فیوچر بیلدر میذاریم. فیوچرش رو وصل میکنیم به عبارت اون فانکشن استاتیکی که ساختیم. برای خود فیوچر بیلدرمون اینجا پس این نوعی که برمیگردونه رو مشخص کنیم، فیوچرش رو وصل میکنیم به کلاس پروداکت لود دیتامون. اینجا هم اسینک گذاشتیم و خطا نداشتیم. اوکی، فیوچرمون رو وصل میکنیم به اون و بعد یه بیلدر میخواییم. کانتکست برمیگردونه و اسنپشاتمون رو. اینجا باید تست کنیم که اگر کانکشن استیت ما برابر بود با دان، یعنی اینکه دیتا دریافت شده و میتونیم لیستمون رو با کمک لیست ویو بیلدر بسازیم. فایل کانت میخواد که از داخل اسنپ دیتا لنس برمیداریم و آیتم بیلدر میخواد که اینجا هم یک کانتکست و ایندکس از ما میگیره. کارت برمیگردونیم، داخل کارتمون میتونیم لیست تایل برگردونیم که لیست تایل رو بهتون میگم که چی تأثیری توی خروجی ما داره. بعد تایتلش رو هم یک کانتینر برمیگردونیم، به کانتینرمون یه هاید فیکس میدیم و داخل کانتینرمون هم یک کالم میذاریم که چایلد هامون رو نمایش بدیم. قسمت بالا میخواییم قسمت این کالم رو میخواییم اول عکس رو نمایش بدیم. عکس رو میاییم اکسپنددش میکنیم که فضا رو داشته باشه. فلکسش رو دو میدیم که بیشتر از بقیه و یه دونه ایمیج میذاریم و خود ایمیج پرووایدرمون رو هم میذاریم نتورک ایمیج. اینجا رو هم از اسنپ دیتای edx.pqrl برمیداریم که یکی از پراپرتی های کلاس ماست. خب بعد از این یک سایز باکس میذاریم که فاصله بدیم بین عکسمون و ویجت بعدی. یه دونه اکسپندد دیگه میذاریم که داخل این اکسپندد میایم و عنوان کالا رو میخواییم نمایش بدیم که عنوان کالا رو هم دوباره از snap data idx name برمیداریم، استایل بهش میدیم، فونت سایزمون 16 و فونت سایزمون هم بود. اوکی، یک اکسپندد دیگه میذاریم، داخل این اکسپندد چایلدمون رو برمیگردونیم به خاطر اینکه ما قیمت داریم و قیمت بعد از تخفیف که اگر تخفیف داشت قیمت بعد از تخفیف رو نمایش بدیم، برای همین داخل رو بذاریم که در کنار همدیگه نمایششون بدیم. اینجا میاییم و snap دیتای idx پرایسمون رو نمایش میدیم و علامت دالر رو هم میذاریم. اینجا اگه دقت کنید کلمه دالر کلمه رزرو شده است به عبارتی، یعنی وقتی دالر میذارم حتما باید اسم یک متغیر رو بعدش بیارم یا داخل براکت بتونم به یک متغیر چند تیکه‌ای یا مثلا به یه پارامتری که با دات داره اشاره کنم. برای اینکه بتونم خود کلمه دالر رو در نقش استرینگ داشته باشم یک پک اسلش میذاریم قبل از دالر و متوجه میشه که ما از یک کلمه رزرو شده میخوایم استفاده کنیم. و اینجا استایل میدیم داخل استایل ما باید چند تا کار رو انجام بدیم. خب من فقط یه موضوع قبلش بگم، این تمام خطای آبی که برای ما آورده به خاطر اینه که ما این قسمت شرط گذاشتیم و عملا باید یک ریترنی حتما داشته باشیم. برای همون میتونیم اینجا ریترن کوپر
یه دونه سنتر بذاریم و بعد داخل اون کوپرتینو اکتیویتی ایندیکیتور که نشانگر لودینگ ماست. اینو که بذاریم دیگه این تمام خطای آبی ما برطرف میشه. خب ما داخل استایلی که اومدیم اینجا گذاشتیم، استایل قیمت پرایسمون، کاری که بعد انجام بدیم اینه که اگه اینجا نکنیم ما خروجیمون تو این قسمت اومد، ما تو این قسمت لیست تایلی که ما گذاشتیم این افکت کلیک کردن و رنگ عوض شدن رو به ما میده. این افکت به واسطه لیست تایلیه که ما گذاشتیم. حالا اینجا ما میخواییم دو قسمت استایل، اگر کالای ما، اگر اون کالا شامل تخفیف بود اینو قرمز رنگ کنیم و یه خط داخلش بکشیم. در نتیجه میایم این قسمت میگیم کالر، بعد میگیم اگر اسنپ دیتای EDX آفش بزرگتر از صفر بود، یعنی که تخفیف داره، در نتیجه من بایستی کالرز رو رد برگردونم، در غیر این صورت میتونم کالرزم رو بلک برگردونم. این کدمون رو برمیداریم چون لازمش داریم و بعد یه دکوریشن میدیم که اون خط داخلش رو به عبارتی بذاریم، یه دونه تکست دکوریشن line true، در غیر این صورت text decoration نه. که اگه این ور توی خروجیمون دقت کنیم قرمز و یه خط داخلش برای ما میکشه. حالا یک سایز باکس دیگه میذاریم بینشون 15 تا فاصله میدیم و اینجا بایستی بیایم و عملا مقدار تخفیفمون رو نشون بدیم، که حالا مقدار تخفیف هم اگر تخفیف داشت، که باز مجدد این شرط رو میذاریم، میگیم اگر تخفیف داشت یه تکستی بذار و داخل تکست آفو نمایشش بده. کرده ما اینجا چون مستقیم نمیخوایم خود تخفیف رو نمایش بدیم، میخوایم تخفیف رو لحاظ کنیم که اگر مثلا 20% تخفیف داشت بگیم 123 منهای 20% چه مبلغی میشه. در نتیجه میگیم پرایس منهای خود پرایس ضرب در مبلغ آفمون که چقدر تخفیف داره، که حالا این چون ما تقسیم به عبارت ضرب اومدیم نوشتیم و یه درصد، امکان داره که اعشار زیادی به ما برگردونه. اگه دقت کنید اینجا رو من یک رفرش بکنم اینو، اینجا هم در این صورت کانتینر خالی برگردون که عملا انگار چیزی بر نگردون. که اگه تو خروجیمون دقت کنید اینجا برای این کالا ما یک اعشار خیلی زیادی داریم، که اگه بخوایم جلو این اعشار رو بگیریم و روندش کنیم که نهایتا دو رقم اعشار به ما نشون بده، ما میتونیم این قسمت از استرینگ از فیکست استفاده کنیم که اینجا عدد 2 رو پاس میدیم و عملا به ما فقط 2 رقم اعشار برمیگردونه، روندش میکنه به 2 رقم اعشار که اون چیزی که ما میخواییمه، و روم رو هم میخواییم تمام آبجکت هاش رو وسط نمایش بده. خب اینم از و اینجا هم یه دونه آیکون باتن میذاریم برای که بتونیم آیکون شاپینگ کارتمون رو نشون بدیم. کوپرتینو آیکونز شاپینگ کارت و آن پرسش هم میذاریم که بعداً بنویسیم. اوکی؟ یک سایز باکس هم میذاریم که یک مقدار فاصلمون از کف کادرمون بیشتر بشه. خب اولا ما کدامون دیگه تمومه، برای این قسمت دیگه کد دیگه ای نداریم. لیست کالامون رو نمایش میدیم، اینجا میتونیم سلکت کنیم خود کالاهامون مبلغ داره و قیمت داره، و اول لیست تمام کالاهایی که اونجا توی این قسمت اد کردیم رو توی لود دیتا کالای فیکسی گذاشتیم و اوورد، که حالا این قسمت میتونیم بریم و از API بخونیم. حالا تو قسمت اپ بارمون میایم و
عرضم به حضور شما که لیدینگش رو ست میکنیم که داخل لیدینگ یک دونه آیکون باتن نمایش میدیم. آیکونش رو با همون آیکون کوپرتین و آیکون شاپینگ کارت وصل میکنیم و آنپرس رو هم به این شکل میاریم اینجا. حالا اگه بخوایم این قسمت بغل این یه دونه عکس 1 و 2 و 3 قرمز رنگ نشون بدیم و برای اینکه چک تعداد کالایی داخل سبد خرید هست، باید بیایم و اینو بذاریم داخل کالن و بعد کالن رو به استک تغییر نام بدیمش. خود آیکون باتن رو میذاریم داخل الاین و بعد الاینمنتش رو ست میکنیم، الاینمنت سنتر لفت. یه دونه الاین دیگه میذاریم، الاینمنتش رو ست میکنیم به تاپ رایت و چایلش رو سیرکل آواتار میذاریم. بکگراند کالرش رو کالرز رد میذاریم و چایلمون رو هم یه عدد مثلا 12. اوکی، این خیلی بزرگه. اینجا میایم و رادیوسمون رو کوچیکش میکنیم، 10 میذاریم. خب این رو هم بکنیمش سنتر رایت که خیلی از هم دیگه فاصله نگیرن، همون تاپ رایت بکنم بهتره. این رو هم بکنیمش تاپ لفت، تقریبا یه جا قرار بگیرم. رادیوس اونو یکم بزرگترش میکنیم، 12. اوکی، و این رو هم بهش استایل میدیم. بولد و فونت سایزش رو هم کمی کوچیک‌ترش کنیم. اوکی، که اینجا عملا تا 3 رقمی رو هم به ما نشونش میده اگر فونتمون 12 باشه. خب این از قالب اصلی سایت ما که تقریبا اوکی شد. این بجی گوشه رو هم برداریم، علامت دیباگ رو. خب حالا بعد کاری که انجام میدیم اینه که واسه بیایم و یک بلاک طراحی بکنیم که بتونیم اون بلاکمون رو به عبارتی به کمک اون بلاک هم سبد خرید و هم آیکون این قسمت بالا رو مدیریت کنیم که وقتی چیزی این پایین اد میکنیم عملا این تعدادش بالا نمایش شده بشه و بعد کلیک کردن بتونیم خود لیست کالاها رو داخل کارتینگ به حساب سبد خریدمون رو بتونیم ببینیم. خب برای اینکه ما بتونیم کار بلاک رو انجام بدیم و بلاکمون رو به حساب طراحیش بکنیم، قبلش باید یک موضوع رو بهتون بگم. اونم اینه که برای بعض بلاک ما دو تا موضوع کاملا جدا از هم دیگه داریم. یک بحث داریم به نام بلاک که حتما واسه یک کلاسی از نوع بلاک بریم بسازیم. اینجا اسمش رو می‌ذاریم پروداکت بلاک. اوکی، برای این کار یک کلاس می‌سازیم به نام پروداکت بلاک و اکستندش می‌کنیم از بلاک. حالا این بلاک ما وقتی که اکستند میکنیم از بلاک، از ما دو تا میشه گفتش که پراپرتی از ما میخواد بگیره. این بلاک یکی بلاک ایونت از ما میگیره و یکی هم استیت که من اسمشو میذارم بلاک ایونت و بلاک استیت. که ما اگر الان به خود کتابخونه اوکی خب نکنید، یه دونه ایونت از ما میگیره و یه دونه استیت از ما میگیره که تو توضیحات ما میگه takes a stream of events از input و state رو به عنوان output به عبارتی بر میگردونه. اتفاقی که میفته اینه که ما به کمک این دوتا امکان میتونیم متوجه بشیم که کاربر ما چی ایونتی رو فراخونی کرده و چی چیزی رو میخواییم بهش برگردونیم. توی از طریق استیت چی چیزی رو میخواییم براش به عبارتی برگردونیم به سمت خود کاربر. حالا این بلاک ایونت و بلاک استیت که ما باید این قسمت گذاشتیم، ما میتونیم دوتا کار انجام بدیم. اونم این باشه که بیایم و دوتا کلاس ابسترکت تعریف کنیم.
کلاس ابسترکت یعنی کلاسی که الگوه میشه برای کلاس‌های فرزندش. حالا چی مزیتی، برای چی ما اینجا می‌خوایم به عبارتی از ابسترکت استفاده کنیم؟ به خاطر اینکه یک مزیت خیلی خوب برای ما میاره که الان براتون توضیح میدم. ابسترکت کلاس بلاک استیت. خب اوکی، اینجا یک اوورراید داریم که واسه اوورایدش هم بنویسیم. اوکی، اینجا رو هم async ستاره، چون از داخلش میخواییم yield کنیم به قوله. اوکی خب، superclass black doesn't have zero arguments، میگه که یک آرگومنتی هم بایستی بسازیم که اینجا بایستی بیایم خود constructorمون رو اینجا بایستی بسازیم که با کمک این روش خب و اولا بلاک ما الان آماده است که ما میخواییم توی این بلاکمون سبد خریدمون رو نگهداری کنیم. پس اینجا میاییم و یک پروپرتی تعریف میکنیم از لیست پروداکت و اسمشو میذاریم کارت پروداکتس، مقدار اولیه‌اش هم خالی. و حالا می‌رسیم به این قسمت، یعنی به عبارتی ما هر بار که داخل بلاکمون بخوایم از تابع ادش استفاده بکنیم بایستی این قسمت برای ما، این قسمت استریم برای ما فراخونی میشه که ما اینجا می‌خوایم کد نویسی رو انجام بدیم. حالا ما اینجا می‌خوایم متوجه بشیم که کاربر چه چیزی از ما می‌خواد، چون که ما عملاً دو تا کار باید بتونیم انجام بدیم. اگه به این مثال قبلی برگردیم، ما دو تا کار میتونیم انجام بدیم. یکی اضافه کردن به لیست که اد میشه، که کالر رو میخوایم اد کنیم داخل سبد خریدمون، و بعد یک کالر رو میخوایم دیلیت کنیم از داخل سبد خریدمون. پس اولا ما دو تا عملیات باید انجام بدیم، یکی اد کردن و یکی دیلیت کردن. حالا بس اینجا میخوایم بگیم که اگر این ایونتی که کاربر فراخونی کرده، اگر اد تو کارت بود، این کار رو انجام بده، و اگر دیل فرام کارت بود، دیلیت کارت بود، این کار رو انجام بده. پس اولا ما بس این دو تا رو فراخونی کنیم. حالا این اد تو کارت ما چون ایونتمون از نوع بلاک ایونته، درنچه بس میتونیم بیاییم این قسمت یه دونه کلاس بسازیم به نام اد تو کارت، اکستندش کنیم اینو از بلاک ایونتمون به همین راحتی. حالا اتفاق میفته اینه که ما موقعی که میخوایم به کارتمون اد کنیم، اولا میخوایم یک پروداکتی که انتخاب کردیم رو اد کنیم. یعنی کاربر این قسمت موقعی که میاد و روی این دکمه کلیک میکنه، این پروداکتی که این به آبجکت کلاس پروداکتمون که تو این قسمت این به عبارت کارت ما رو تشکیل داده رو میخوایم اضافه کنیم داخل سبد خرید. درنچه ما احتیاج داریم به یه دونه پروداکت اینجا که داخل این اد تو کارتمون عملا تعریفش میکنیم، و بعد خب پس کانستراکتورش هم بنویسیم به این شکل. درنچه این اد تو کارت ما حاوی به عبارتی اون پروداکت ماست که ما اینجا میتونیم بیایم و کارت پروداکتمون رو اد کنیم event.prd، که این event.prd ما عملا این prd که اینجا تعریف کردیم که توسط کاربر داره پاس داده میشه، و این قسمت رو هم دل پروداکت هم به همین شکله. موقعی که میخواد کالر رو پاک کنیم، عملا یک کالایی رو کاربر انتخاب کرده و ما بایستی اون کالا رو بریم از داخل سبد خرید پاکش کنیم. ترجیح اینجا هم میگیم کارت پروداکتس دات ریموو ایونت دات پی آر دی، که بتونیم این دوتا رو پاک کنیم. خب
ما حالا به عبارت از ایونت رو تونستیم بخونیم. حالا استیت چیه؟ استیت برای اینه که ما توی این قسمت ما الان اومدیم داخل کارت پروداکتس که یک لیستی از پروداکتامون هست، پروداکتی که کاربر میخواد اضافه کنه و یا میخواد پاک کنه رو توی این قسمت درج کردیم. حالا شما در نظر بگیرید که توی یه سیستم واقعی شما بعد از اینکه توی این قسمت درج کردید، حتی قبل از اینکه توی این قسمت درج کنید، باید یه ریکوئستی رو به کمک API بفرستین به یک API سرورتون که داخل دیتابیس همین اطلاعات درج بشه. بعد اگر ساکسسفول بود و جواب ساکسسفول به معنی ریسپانسی که از سمت API میاد اگر ساکسسفول بود، بعد اون موقع داخل این کورداکس ادش کنید. پس ما عملا بایستی تا زمانی که این پروسه امکان داره بنا به سرعت کامپیوتر کلاینت و یا سرعت سرور و مشغول بودن سرور، این پروسه امکان داره چند ثانیه‌ای طول بکشه. پس عملا ما بایستی اون پیام لطفا کمی صبر کنید یا لودینگ رو بتونیم به کاربر نمایش بدیم و یا چنانچه به خطا خوردیم بتونیم خطا رو هم به کاربر نمایشش بدیم که اعلام کنیم این خطا به وجود اومد در درج کردن داخل سبد خرید. برای این کار ما این تمام این کارهایی که درج شد یا نشد یا به خطا خوردیم یا سب کن داریم به سرور وصل میشیم رو ما با کمک استیت به کاربر برمیگردونیم. حالا همونطور که ما اومدیم و ایونت هامون رو این بالا از کلاس اصلیمون به عبارتی فرزنداش رو ساختیم که بر اساس اون فرزندا بیاییم این کارامون رو انجام بدیم، در نتیجه ما این قسمت رو هم میاییم میگیم از استیتمون کلاساش رو میسازیم. یه کلاس میسازیم به نام لودینگ، اکستندش میکنیم از بلاک استیت. این یعنی که لودینگ داره ساب کن تا ما کارمون رو انجام بدیم. یکی هم تحت عنوان لودت که آقا لودت شد، تموم شد، همه چیز موفقیت آمیز بود. و یکی هم فیل. البته یک کلمه استیت هم اضافه کنیم که توی پروژه جای دیگه میخوایم استفاده کنیم مشکل نخوریم. حالا قسمت فیل فقط موضوعی که پیش میاد که ما وقتی که میخوایم بگیم فیل شد، میخوایم ارور رو هم برگردونیم که حالا اون ارور میتونه به انواع و اقسام و پیام‌های مختلفی باشه. در اینجا ما میتونیم بیایم یه دونه ارور بگیریم و عملاً فیل کانستراکتورمون رو بسازیم. اوکی. و حالا این قسمت قبل از اینکه وارد این بشیم ما میاییم و یلد میکنیم لودینگمون رو. خب این یلد کردن یعنی چی؟ ما داخل توابع و متدامون تا الان همه کارها رو ریترن میکردیم. ریترن به معنای اینکه این پیام رو برگردون و از تابع برو بیرون، یعنی تابع دیگه تموم شد، ما به ریترن رسیدیم. اولا ما اگه این قسمت داخل کلاسمون بود، اگه اشتباه نکنم، آره این قسمت، اگه دقت کنیم ما اینجا یه دونه ریترن نوشتیم، میگیم آقا این تابع ما داره همچیز داره ریترن میکنه. یا حتی یک مثال نزدیکتر بخوایم ببینیم، توی این قسمت ما اومدیم گفتیم که اگر این شرط بود اینو ریترن کن، در قسمت اینو ریترن کن. وقتی این ریترن اولی اتفاق میفته کلا از فانکشن میره بیرون، دیگه به ریترن دومی نمیرسه. برای همین دیگه لازم نیست ما اینجا شرط else بنویسیم. ولی yield کاری که انجام میده اینه که میگه اینو فعلا برگردون تا بقیه کارا رو انجام بشه. یعنی ما عملا از تا به کمک yield و به کمک async star میتونیم چندین خروجی از داخل یک تابع به صورت آرایی و پشت سر هم دیگه داشته باشیم. یعنی خروجی اولو برگردونه، خروجی دوم برگردونه، خروجی سوم برگردونه، خروجی چهارم. یعنی شما اگه تایمری بخواید بنویسین که ساعت رو نمایش بدین، میتونین یه دونه استریم بنویسین و داخل اون از داخل یک شرط حلقه‌ای که به صورت دوریشنش مثلا یک ثانیه میذارید یا تایمرش رو یک ثانیه میذارید، میتونید بیاین و یکی یکی ییلدش کنید. اولا شما میتونید خیلی راحت یک ساعت بنویسین که هر یک ثانیه یک ثانیه مقدار رو آپدیت کنه رو صفحه نمایشش بده. حالا ما اینجا اومدیم، پس اول یک ییلد لودینگ میکنیم، این قسمت یک ییلد فیلد استیت میکنیم که مقدار فیلدمون رو مساوی با ای قرار میدیم. اوکی. و بعد اینکه این کار رو انجام دادیم، اولا نوبت میرسه به این قسمت. اینجا هم yield انجام میدیم به نام loaded state که تموم شد و عملا ما کل پروسه‌مون loaded شد و successful بود، یا success state میتونیم اسمش رو بذاریم که فکر میکنم success state بهتر باشه. خب این کل بلاک ماست.
کل کاراشو اینجا نوشتیم و عملا تمام شدیم بلاک ما. حالا ما باید بیم این بلاکمون رو بریم و داخل فایل اصلیمون بذاریم. یعنی چی این کار؟ یعنی که ما باید بیایم و بتونیم این بلاکی که تعریف کردیم رو بذاریم توی شاخه اصلی فایل مینمون. یعنی تو فایل مینمون موقع که درختوارمون میخواد شکل بگیره، اونجا اولین کاری که باید انجام بدیم این باشه که این رو برگردونیم اونجا. یعنی این قسمت ما به جای این یه دونه بلاک پرووایدر برمیگردونیم که این بلاک پرووایدر ما از نوع پروداکت بلاکه اوکی. این قسمت یه دونه کرییت داره که ما داخل این کرییتمون یه دونه ورودی کانتکست از ما میگیره که ما برای این پروداکت بلاکمون رو برمیگردونیم و یه دونه هم چایلد داره که ما داخل این چایلد آی اپمون رو میذاریم. خب ما با کمک این دستور بالا اومدیم و پروداکت بلاکمون رو در قسمت بالای درختواره مثلا ویجتامون گذاشتیم که از داخل هر استیت دیگه در داخل اون ساختار پایین ویجتمون بتونیم به این بلاک دسترسی داشته باشیم. خب حالا ما جایی که بعد اینو فراخونی بکنیم، جایی که میخوایم این عدد 0 و 1 رو نمایشش بدیم، جایی که میخوایم عدد 0 و 1 رو نمایشش بدیم، ما پس عملا بایستی بیایم و یه دونه، یعنی هر بار که توی بلاک ما یه تغییر انجام میشه اعمال میشه، ما بایستی بیایم و بتونیم اون تغییره رو این قسمت. خب ما میتونیم اینجا بعد این قسمت تکست یه دونه بایستی تکستمون داخل یه دونه بلاک بیلدر بذاریم. بلاک بیلدر ما یه دونه پروداکت بیلدر از پروداکت بلاک از ما میگیره و بلاک استیت از ما میگیره. یعنی به عبارتی ما اینجا میتونیم بیایم بگیم که وقتی که این بلاک ما ساخته میشه، چی استیتی رو به ازای هر بار ساخته شدن این بلاک میخواد برای ما برگردونه. به عبارتی چی میخواد برای ما برگردونه؟ بلاک استیت میخواد برگردونه. همانطور که این قسمت ما اومدیم ییلد کردیم فرزندانی از پدر بلاک استیت که اینا همشون اکستند شدن از بلاک استیت. حالا اینجا یه دونه کرییت باید بیایم بسازیم، ببخشید بیلر میخواد این قسمت. اوکی داخل بیلر ما یه دونه کانتکس و یه دونه استیت برمیگردونه. خب حالا ما این اصلا میخواییم تعداد رو نمایش بدیم. حالا کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که داخل این successful state این قسمت ما میتونیم یه دونه int count بذاریم و این رو با این و جایی که میخواییم بیاییم اینو successfulش کنیم بگیم countمون برابر با cartproducts.length، تعداد کارت هایی که داخل اون قرار داره. و این قسمت به جایی که اینو میخوایم نمایشش بدیم بیایم و بگیم state اینجا بگیم که اگر state ما loading state بود Cupertino activity indicator نمایش بده و معنی صبر کنید، در غیر این صورت اگر state ما success state بود در نتیجه اینجا بیا و state count رو نمایشش بده. در غیر این صورت ما اینجا بایستی error نمایش بدیم که اولا میتونیم تکست 0 رو نمایش بدیم و بعد خود این رو داخل یه دونه tooltip بذاریم و اروری که برمیگردیم رو داخل متن این بذاریم که اینجا میتونیم به این شکل state در غیر این صورت اگر state ما fail state بود این کار انجام بده، در غیر این صورت text
صفر برگردون و کلا خالی برگردون. اینجا میتونیم بگیم که state.fail to string، که چون داخل این نوشتیم تو استرینگ هم نمیخواد. خب یه مرتبه کلا ریستارت باید بکنیم پروژمون رو. خب الان خالیه به خاطر اینکه هیچ کدوم از اینا هنوز بر نگشته داخل خود استیتمون. ما اینجا میتونیم بیایم و داخل سوپر میتونیم بیایم و ساکسس استیت صفر رو برگردونیم تا یه بار ریستارت بکنیم پروژه رو که اینجا به ما صفر نمایش بده. این قسمت سوپر یعنی که موقع که این بلاک قرار ساخته بشه برای اولین بار چی رو برگردونه، که ما میتونیم ساکسس استیت صفر برگردونیم تا نال بر نگرده که اولا خالی نمایشش نده. خب این که از این، حالا فقط کاری که بعد انجام بدیم اینه که موقعی که میایم روی شاپینگ کارت این قسمت کلیک میکنیم بنویسیم که اولا بلاک ما رو فراخونی کنه. برای که ما اینجا بتونیم به بلاکمون دسترسی داشته باشیم بایستی از بلاک پرووایدر استفاده کنیم. اینجا آف کانتکست آف پروداکت بلاکمون میگیریمش و بعد کانتکستمون که داخل ویژه تریمون دنبالش بگرده و بعد این قسمت اد میکنیم. چی رو میخواییم اد کنیم؟ اد تو کارت. چی رو میخواییم اد تو کارت کنیم؟ اسنپ به برای این قسمت رو، این کالایی که اینجا داریم رو میخواییم بعدش کنیم. اسنپ دیتا اوکی، بایستی اسم آبجکتمون رو هم بیاریم. حالا اگه دقت کنید به وقتی که روی این کلیک کنیم عملا به شاپینگ کارت ما داره اضافه میشه و این عدد هی افزایش پیدا میکنه. خب حالا وقتی که کاربر میاد و روی خود این شاپینگ کارت بالا کلیک میکنه، روی این قسمت آیکون باتن، روی این موقع که کلیک میکنیم میخواییم و فرم سبد خرید رو نمایش بدیم. برای همون میایم اینجا یه دونه فولدر دیگه میسازیم تحت عنوان اسکرین، داخلش یه دونه فایل میسازیم شاپینگ کارت. خب یه دونه استیت لیست شاپینگ کارت. اینجا یه دونه اسکیفولد پسی ریترن کنیم. اپ بار تایتلش رو تکست میذاریم شاپینگ کارت و بادی سیف ایریا پدینگ میذاریم براش 12 تا و بعد چایلد، که داخل چایلد میخواییم بیاییم و اولا لیست تمام پروداکت هایی که اد کرده رو نمایشش بدیم، که حالا فعلا یه دونه کانتینر رو بذاریم تا این قسمتش رو بنویسیم، که وقتی روی این کلیک میکنیم پس بیاییم نویگیتورمون رو فراخونی کنیم آف کانتکست پوش میکنیم داخلش، یعنی که یک فرم ما رو به ما نمایش بده. اینجا ماتریال پیج روت، داخل ماتریال پیج روتمون بیلر داریم، کانتکست از ما میگیره و داخل اون شاپینگ کارتمون رو می‌نویسیم. که الان بس که روی این پنجمون کلیک کنیم میریم داخل شاپینگ کارت، که یه دونه اوش اضافیه میره داخل شاپینگ کارت. خب حالا این بلاک بیلدری که ما این قسمت نوشتیم، کل این بلاک بیلدرمون رو بر میداریم و میذاریم این قسمت.
که الان میگیم اگر اون بود بلاک کوپرتینو اوکی. خب اگر استیت بود اینو فیل بذاریم، اگر فیل استیت بود در مرکز تصویر یک تستی رو نشون بده، استیت state.fail. در غیر این صورت، در غیر این صورت list view builder، در غیر این صورت اگر state.success اوکی آیتم کاونت ما میشه استیت دات. خب ما این قسمت کاونت برمیگردوندیم، حالا میتونیم اینجا به جایی که کاونت برگردونیم لیست پروداکت برگردونیم، پروداکت تو فایل مین رو هم یه تغییر کوچیک میدیم، پروداکت لنسش رو اینجا نمایش میدیم و اینجا هم پروداکت لنس و آیتم بیلرمون رو هم میذاریم. برای که کدنویسی زیادی انجام ندیم میگیم که underline prd مساوی میشه با state products edx و بعد return میکنیم card. داخل cardمون داخل cardمون میاییم و یک رو نمایش میدیم، سیرکل آواتار بکگراند نتورک ایمیج اندرلاین پی آر دی دات پی کیو آر ال سایزد باکس اوکی. حالا قیمت رو میخواییم نمایش بدیم چون یه بار اینجا نوشتیمش، اولا میاییم و همین رو از اینجا بر میداریم. خب اینجا با یک alt کلیک و multi select سعی میکنیم که تمام اینا رو همزمان ویرایش کنیم تا درصد خطامون کمتر بشه. اوکی. این اکسپند رو برای قبل از تمام این کدامون میذاریم تا چنانچه تعداد کالامون زیاد بود عملا خطایی تو اون قسمت وجود نیاره. یه دونه فقط ارور داریم که اونم مال این قسمته، Thank you.
ریستش میکنیم، یه دونه کالا درج میکنیم و میریم تو لیست خرید و کالامون رو اینجا تو شاپینگ کارتمون میبینیم. خب اینجا میایم رومون رو توی پدینگ درج میکنیم که یه مقدار جا بیشتر باشه. بعد از این هم یه دونه آیکون باتن دیگه میذاریم برای دیلیت کردن. آیکون کوپر تینو آیکونز، کوپر تینو آیکونز دات ترش و آن پرس رو هم به این شکل. اوکی کالرش رو هم رد میکنیم. اوکی خب این کدی که برای این میخواییم بنویسیم دقیقا مشابه کدی بود که برای قسمت درج کردن کالا نوشتیم. درنچه دقیقا اون رو از اونجا برمیداریم و اینجا میزنیم دل کارت و اولا یه دونه پیاردی میخواد که اندرلاین پیاردیمون رو بهش پاس میدیم. حالا اگه برگردیم و یه کالای دیگه درج کنیم اینجا میتونیم راحت کنیم که این دیلیت کنیم و این قسمت هم صفر شده. برای کلیر کردن تمام سبد خرید به یک باره هم فقط کافیه که اینجا یه دونه کلیر کارت استیت تعریف کنیم و بعد اینجا بگیم که اگر ببخشید از نوع ایونت باید تعریف کنیم نه که استیت، من اشتباه کردم. اینجا کلیر کارت بگیم اگر کلیر کارت بود کارت پروداکت رو خالی و اینجا هم این دستور رو کپی کنیم و داخل اپار اکشنز آیکون باتن آیکون بهش پاس میدیم کپر تینو آیکونز ترش اسلش. نمیدونم دقیقا چه فرقی میکنه ولی کلیر کارت رو بهش پاس میدیم. اوکی وقتی روی این کلیک کنیم همه به یک بار پاک میشه و سبد خرید ما خالی میشه. این قسمت تعداد کارت و این قسمت جمع رو بخوایم نمایش بدیم خیلی راحت میتونیم این کار رو انجام بدیم. قسمت داخل لیست ویو انجام بدیم، این رو میذاریم داخل کالم و بعد این رو اکسپندش میکنیم و بعد اینجا کارت رو میذاریم و اینجا هم می‌نویسیم استیت پروداکت لنز. اوکی پدینگ بهش میدیم 12 برای که وایدش فول اسکرین بشه از دابل اینفینیتی استفاده میکنیم که فول اسکرینش میکنه و بعد یک استایل میدیم به متنی که اینجا نوشتیم فونت سایزمون رو 16 و فونت ویتمون رو بولد میکنیم. لایت گرین الیویشنمون رو هم زیاد میکنیم که یه مقدار 3D بشه. اوکی و یه کارت دقیقا شبیه همین رو هم پایین لیست ویومون میذاریم
که جمع رو نشون بدیم. اوکی، اینجا هم میخواییم پرایس رو نمایش بدیم. فقط موضوعی که میمونه اینه که ما برای که بتونیم جمع تمامی آبجکت های داخل یک لیست رو داشته باشیم، لیستی که خود شامل یک کلاس و یه عالم پراپرتی دیگه، میتونیم از دستور ریدیوس استفاده کنیم. کاری که ریدیوس انجام میده اینه که میاد از آبجکت هایی که داخل این لیست ما باشه دو تا ورودی به ما میده که یکیشو اسم شما میذاریم ول و یکی دیگه اسمشو میذاریم element. کاری که انجام میده اینه که ما میتونیم تک تک لیست ما رو برای ما میره جلو و هر کاری که انجام میدیم ما میتونیم روی ول هر خروجی که اینجا داشته باشیم و داخل ول برای ما میذاره. در اینجا ما میتونیم میدونه پروداکت خروجی داشته باشیم، پرایسش رو بگیم val.price به علاوه element.price. اوکی، و بعدش هم اینجا هم بیایم خود پرایس رو از خروجی کلی ورداریم که اگر دقت کنید اولا میاد و برای ما اون کاری که میخواییم رو انجام میده. حالا فقط موضوعی که هست اینه که پرایس ما قیمت قبل از تخفیف ماست، ما عملا بایستی و این رو به علاوه قیمت بعد از تخفیف ما میکنیم. در نتیجه اینجا جایی که میخواییم این پرایس ما رو به علاوه کنیم میگیم پرایس من های پرایس ضرب در آف که الان تخفیف ما هم اعمال بشه روش و خروجی ما رو این قسمت ما نمایشش میده. این از کل پروژه. خیلی راحت تونستیم با کمکی از تکنولوژی بلاک سبد خرید بسازیم، کالاهامون رو نگه داریم، امکان حذف کردن مستقیم از سبد خرید داشته باشیم، امکان کلیر کردن مستقیم داشته باشیم و جمع سبد خریدمون رو هم توی این دوتا قسمت و هم توی فرم اصلیمون داشته باشیم. فقط یه موضوعی که الان پیش اومد، این قسمت آخر اگه دقت کنید تعداد اشیا رو زیاد نمایش میده که ما اینجا میتونیم از تو استرینگ از فیکس دو استفاده کنیم تا فقط در دو رقم اشیا برای ما جمع ما رو روندش کنه. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب فراموش نشه و اگر شما از تکنولوژی بلاک یا هر استیت منیجمنتی دیگه تو پروژه‌تون استفاده می‌کنین حتما تو کامنت با ما در میون بذارین تا بتونیم از تجربه‌های شما هم استفاده کنیم. ممنونم، تشکر، خدا نگهدار.